در شهر عشق قدم می‌زدم. گذرم افتاد به قبرستان عاشقان. خیلی نگاه کردم چشمم کار میکرد. قبری بود پیش قبر خودم. با خود گفتم یعنی اینقدر قلب شکسته وجود دارد. یک دفعه نگاه کردم قلبی را که تازه خاک شده بود سوی او رفتم و برگه های روی قبر را کنار زدم که برایش دعا کنم و با آن چیزی که میدیدم باورم نمیشد. آن قلبی همان کسی بود که چند سال پیش دل مرا شکسته بود. ولی من بار هم نپرسیدم چرا این خیل شد و چرا ترکم کردی و مرا کشتی.